چاناکیا، مشاور و راهنمای چاندراگوپتا ماوریا، بنیانگذار شاهنشاهی ماوریا بود که در سال 350 پیش از میلاد به دنیا آمد و در سال 275 پیش از میلاد چشم از جهان بست. او نویسنده کتاب آرت شاستره می باشد که در نوع خود یکی از منحصر به فردترین کتاب‌های سراسر تاریخ اندیشه سیاسی هند باستان محسوب می شود، آنچنان که اندیشمندان غربی آن را با شهریار ماکیاولی قابل مقایسه می دانند. به این ترتیب او پیشگام حوزه علوم سیاسی و اقتصاد در هند به شمار می رود و کار او به عنوان پیش درآمد مهمی برای اقتصاد کلاسیک در نظر گرفته می شود. در حدود سال 321 قبل از میلاد، چاناکیا به اولین امپراتور ماوریا در به قدرت رسیدن کمک کرد و به طور گسترده‌ای به خاطر نقش مهم در تأسیس امپراتوری ماوریا اعتبار دارد. هرگز اسرار خود را با کسی در میان نگذارید، شما را نابود خواهد کرد. همانطور که یک درخت پژمرده اگر شعله ور شود، یک جنگل کامل را می سوزاند، فرزند شرور نیز کل خانواده را نابود می کند. بزرگی انسان به عمل اوست، نه اینکه در چه خانواده‌ای متولد شده است. به محض اینکه ترس به شما نزدیک شد، به اون حمله کنید و آن را نابود کنید. هرگز با افرادی که از نظر موقعیت بالاتر یا پایینتر از شما هستند دوستی نکنید، چنین دوستی هایی هرگز به شما خوشبختی نمی دهد. اگر کسی خلق و خوی خوبی داشته باشد، چه فضیلت دیگری لازم دارد؟ اگر انسانی شهرت دارد، زینت‌های دیگر برای او چه ارزشی دارند؟ کتاب برای یک احمق به همان اندازه مفید است که آینه برای یک نابینا مفید است. خدا در بت‌های چوبی، سنگی یا خاکی ساکن نیست، جایگاه او در احساسات و افکار ماست. انسان نباید خیلی صادق باشد. ابتدا درختان راست قطع می شوند و ابتدا افراد صادق فریب داده می شوند. خدمتکار را وقتی که در مرخصی است، خویشاوند را در سختی، دوست را در مصیبت و همسر را در هنگام بدبختی بیازما. هر کاری را که انسان می‌خواهد انجام دهد، باید با تلاشی تمام عیار و سخت انجام دهد. کسی که در ذهن ما زندگی می‌کند نزدیک است، هرچند ممکن است در واقع دور باشد. اما کسی که در قلب ما نیست، دور است، اگرچه ممکن است واقعا نزدیک باشد. هیچ ریاضتی به اندازه ذهن متوازن نیست و هیچ خوشبختی به اندازه حس رضایت نیست. هیچ بیماری مانند طمع و هیچ فضیلتی مانند بخشش نیست. ای انسان خردمند، دارایی خود را فقط به افراد شایسته بدهید و هرگز به دیگران ندهید. آب دریا که ابرها دریافت می‌کنند، همیشه شیرین است. عاقل باید مانند جرثقیل حواس خود را مهار کند و با آگاهی از مکان، زمان و توانایی خود به هدف خود برسد. تا زمانی که بدن شما سالم و تحت کنترل است و مرگ دور است، سعی کنید روح خود را نجات دهید. وقتی مرگ نزدیک است، چه کاری می توانید انجام دهید؟ ما نباید برای آنچه گذشت ناراحت باشیم و نباید نگران آینده باشیم. افراد بصیر فقط با لحظه‌ای حال سر و کار دارند. قبل از شروع کار، همیشه 3 سوال از خود بپرسید: چرا این کار را انجام می دهم؟ نتایج ممکن است چه باشد و آیا موفق خواهم شد؟ فقط زمانی که عمیقاً فکر می کنید و پاسخهای رضایت بخشی برای این سوالات پیدا می کنید، ادامه دهید.
انسان تنها به دنیا می آید و تنها می میرد و عواقب خوب و بد کار ما را به تنهایی تجربه می کند و تنها به جهنم یا سرای عالی می رود. عطر گلها فقط در جهت باد پخش می شود، اما خوبی آدمی به همه جهات سرایت می کند. وقتی شروع به کار روی چیزی کردید، از شکست نترسید و آن را رها نکنید. افرادی که صادقانه کار می کنند، شادترین افراد هستند. مردن بهتر از زنده ماندن با تحمل ننگ است. از دست دادن جان یک لحظه ای اندوه ایجاد می کند، اما ننگ هر روز از زندگی را غم‌آلود می کند. مار، پادشاه، ببر، زنبور گزنده، کودک کوچک، سگ متعلق به دیگران و فرد احمق، این 7 مورد را نباید از خواب بیدار کرد. خلوص در گفتار، عقل و حواس و دل رحیم برای کسی که می‌خواهد به سکوی الهی قیام کند، مورد نیاز هستند. زندگی انسان بی‌سواد مانند دم سگ بیهوده است که نه انتهایش را می‌پوشاند و نه از گزند حشرات او را محافظت می‌کند. بزرگترین قدرت جهان، جوانی و زیبایی یک زن است. حتی اگر مار سمی نباشد، باید تظاهر به سمی بودن کند. کدام نقل قول را بیشتر دوست داشتید؟ لطفاً نظر خود را در نظرات به اشتراک بگذارید. سابسکرایب کنید و فرصت کسب دانش بیشتر را از دست ندهید.